درود همراهان عزیز، با یه تحلیل دیگه از بیت کوین، از سری تحلیل‌های روزانه بیت کوین در خدمت شما هستم. قبل اینکه در واقع این تحلیل رو ببینید، حتما تحلیل‌های روزهای قبل رو ببینید. من چون دیگه تایم فریم بالا رو بررسی نمی‌کنم، این سقف و کف‌ها رو بررسی نمی‌کنم که این گالف هست یا فیک اوت. حتما تحلیل‌های روز قبل رو ببینید، مخصوصا این تحلیل فوق پیشرفته و جامع بیت کوین رو، چون اگه بخوام هر روز همه چیز رو تکرار بکنم هم خسته کننده است، همین که خیلی ویدیو خب طولانی تر میشه. ما مستقیم میریم تو تایم فریم پایین‌تر و میخوایم ببینیم که تحلیلی که دیروز انجام دادیم و پوزیشنی که اعلام کردیم به چه صورت اتفاق افتاده و قراره بعد این چطوری پوزیشن بگیریم. خب دوستان، توی تایم فریم پایین اگر بخوایم به موضوع نگاه بکنیم، ما الان بین دو باکس هستیم. اوکی، معادی 89035 و 86535 بالایی یک مقاومت ریل هست، پایینی یک حمایت در واقع ریل هستش که آپرها و لورها هستن که یک فرکتال سومی هم پایین اینگالف شده. به نظر میرسه که قیمت از پایین شکسته و سیگنال ریزش رو داره به ما میده و الان داره میره توی هم مقیاسش که معادی 88 تا 89 خواهد بود و بتونه از اونجا ریزشش رو انجام بده. ما کلا درگیر این در واقع فلگ هستیم. اوکی، اما تحلیلی که دیروز انجام دادیم این بود. ما سیگنالی که توی اتاق ترید دادیم به این صورت بود که اینجا دارید میبینید، من تحلیلی که دیروز تو تحلیلام نشون دادم، تحلیلی که انجام دادم این بود. محدوده 88 87 900 87 تا 780 تارگت من بود که این بای ما از اینجا ورود کردیم و فول تارگت هم شد خوشبختانه و دقیقاً این محدوده بود. باکسی که ما اینجا کشیده بودیم گفتیم رد شدنش رو از همینجا میتونید بایش رو انجام بدید. یه مقدار ما رو اذیت کرد اما فول تارگت ما رو انجام داد، 87900 هم برخورد کرد و خب روزهای شنبه یک شنبه بازار حجمش پایینه و با این در واقع ساید وی زدن ها میخواد نقدینگی جمع بکنه برای ادامه حرکت. اما ادامه داستان به چه صورته؟ این کف رو من اینگالف به دست آوردم، این سقف رو هم اینگالف به دست آوردم، این سقف رو هم اینگالف به دست آوردم. من این رو روشن بکنم، ببینید ردیابی که اینجا من انجام دادم رد شده، یکی این و دو این که اصلا کلا به تارگت این بالا هم نرسیده. اوکی، باز هم میشه اثبات در واقع اینگالفش و حتی این لایه رو هم من اگر روشن کنم به این تارگت بالا هم با چند پیپ هنوز بهش نرسیده. ببینیم جلوتر آیا این تحلیلی که داریم انجام میدیم چقدر میتونه درست باشه. اما میتونیم پیه گیری کنیم، دیپارچر بکنیم و یک مقدار خطاهامون رو بیاریم پایین. اما از این به بعد باید چیکار بکنیم؟ چطوری بای بگیریم و چطوری سل بگیریم؟ اما برای سناریوی سل ما کاری که میتونیم الان انجام بدیم اینه که من این لایه رو روشن کنم. کاری که الان من میتونم بکنم اینه که برای سل ما میتونیم زیر این باکس بیاد قیمت، یعنی 87414 با توجه به اینکه خب روزهای شنبه یک شنبه هم کلا سعی کنید یک به یک کار بکنید چون حجم بازار پایینه و آخر سال هم هست، کریسمس و سال جدید، کلا حجم بازار بسیار پایین است. سعی کنید با TPI یک از بازار خارج بشید. شکستن 87414 میتونه شروع یک معامله سل باشه که درگیر میشه با این در واقع فلگ. اگر قبل اون RTP کرده باشد، یعنی این RTP رو کرده باشد، ما دیگه به این فکر نمی کنیم که بره بالا. میاد پایین، از همینجا هولد میکنه، میاد پایین. تارگتش خیلی تارگت بالایی نیست، تا این اوریجین بیشتر نمیتونه بیاد پایین. اوکی، تا معادی 87، حالا 87 و 87091 و 86700 تارگت سل ما میتونه باشه. اوکی، سل اصلی ما بعد رد شدن اون در واقع داستان کلی که اینجا اعلام کردم، اوکی، بعد رد شدن این باکس 86500 خواهد بود. اوکی، این پس فعلا اسکالپ تایم فریم 15 دقیقه خواهد بود. اما اگر بخوایم بای بگیریم،
با توجه به اینکه این سقف اینگالفه، ما یه خط روند داریم اینجا میبینیم. اوکی، معمولا خط روندها بعد از اینگالف خوب به ما جواب میدن. احتمال اینکه این الان سیکرت باشه بیاد اینجا در واقع یه دیاموند بزنه، بعد به این صورت یه دیاموند بزنه، بعد RTP کنه، بعد بخواد بای بزنه بره بالا، خیلی جذابتر میشه برای بای گرفتن. حالا با شکست این خط روند هم بخوایم بریم تایم فریم پایینتر، این تایم فریم پایینترمون هستش، یه دیپارچر اینجا مشخص بکنیم تو تایم فریم 1 دقیقه دیگه، اسکلپ دیگه. بسیار کندلا یک مقداری ناپخته میشه، اصلا کلا شکل شمایل کندلا مشخصه که تو 1 دقیقه چقدر ناپخته است روز تعطیل. فکر میکنم دیپارچر ما این باشه بد نیست و با رد شدن این محدوده احتمالا ما بتونیم در واقع دیپارچر داشته باشیم و حرکت به این صورت بیاد بره. اوکی، پس اگه بخوام بای هم بگیریم، رد شدن 87809 میتونه محدوده جذابی رو برای ورود به ما نشون بده. خب پس این هم از سناریوی بای ما. یه سناریو ما قبلا داشتیم با توجه به که الان سقف و کف هر دو برای من اینگالفه، یعنی من این لایه رو خاموش کنم، اینم این که خاموشه، من اینا رو بریزم توی این لایه که قاطی نشه. این سناریویی که مد نظرم بود، این سناریوی هنوز سر جاشه. با توجه به که این سقف و کف اینگالفه، احتمال اینکه این باکس رو برداره خیلی زیاده و سل اصلی ما بعد رد شدن این باکس هست که بتونیم یه سل بگیریم اینجا و اینجا دنبال تاییدیه باشیم. ویدیوی دیروز رو در این مورد صحبت کردم که چطوری از این منطقه بایستی ما بای رو بگیریم. ویدیوی روز قبل رو حتما ببینید. بایی که اینجا میگیرید استاپ بذارید پشت این باکس و 87000 باکسش 87413 است. تارگتش میتونه محدوده 88200 باشه. اوکی، تارگتش میتونه اینجاها باشه و اگه سلم اینجا گرفتید، تارگت رو پشت این سقف بذارید، تارگت اولش 87000 و تارگت دوم 86700. کاملا اسکلپه و 1 به 1 1 به 2 بیشتر فکر نکنید. خب مثل همیشه در پایان اگر میخوای اینگالفا و فیک اوت ها رو به کمک ردیابی سفارشات پنهان یاد بگیری، جلد اول دوم کتاب معجزه RTM میتونه به شما خیلی کمک بکنه. لینکش رو داخل کامنت ها براتون پین کردم. میتونید با پشتیبانی تماس بگیرید. حتی ویدیوهای آموزشی که در ارتباط با این کتاب ها هم ساخته شده میتونید در اختیار بگیرید. تا ویدیوی فردا، شما رو به خدای بزرگ بسپارم.